به نام خدا. سلام دوستان، امروز میخوام 9 تا مرحله ای رو که شما باید برای نوشتن کتاب با کمک چت جی پی تی طی بکنید. این 9 تا مرحله رو توضیح میدم براتون. البته 2 تای آخری به بحث ترجمه میپردازم، یعنی چجوری شما عنوان کتابتون رو پیدا کنید با کمک هوش مصنوعی، عنوان مناسب. بعد همینجوری عنوان رو چجوری تبدیلش کنید به فصول کتاب، زیرفصل‌ها، بخش‌های مختلف کتاب، و برای هر بخش و هر فصل چگونه محتوا تولید کنید، چگونه برای محتوایی که تولید کردید منابع علمی پیدا کنید و چگونه این محتوایی که تولید کردید با هوش مصنوعی اینو ریچش کنید، یعنی غنیش کنید و در نهایت چگونه ترجمهش کنید. خب پرامپت هایی که باید بدین رو امروز با هم دیگه مرور میکنیم. یه سری نکاتی هم وجود داره برای نوشتن کتاب با کمک هوش مصنوعی که اون نکات رو هم عرض میکنم بهتون. مثلا یکی از نکات اینه که ما کلا توی تقسیم بندی 2 نوع کتاب داریم. کتابایی که حالت داستانی داره، یعنی فصول وسطی و انتهایی کتاب به نوعی ربط پیدا میکنه به فصول اولیه. یعنی در جاهای مختلف یه داستان شما برمیگردید مثلا مطالبی رو که 50 صفحه قبل نوشته شده یه اشارهایی بهش میکنید و دوباره ادامه میدید. اینها هوش مصنوعی تو این زمینه خیلی ضعیف عمل میکنه، به خاطری که اون کانتکست ویندویی که داره وقتی مثلا 50 صفحه 100 صفحه مینویسه برای شما، دیگه حافظه‌اش چون محدودیت داره اون صفحات ابتدایی رو نمیتونه یادش بیاره و اینجا مشکل درست میشه. بنابراین کتاب‌های داستانی رو ما میذاریم کنار فعلا بحث ما کتاباییه که بیشتر این کتاب‌ها میخواد از منابع علمی استفاده کنه، کتاب‌های آکادمیک. بیشتر داریم روی این کتاب‌ها در واقع صحبت میکنیم. خب اجازه بدید من صفحه‌مو با شما شیر کنم تا بتونم مطالب رو بهتر اینجا شما بتونید ببینید و بهتر مطالب جا بیفته. خب پس ما میریم سراغ کتاب‌هایی که آکادمیک هستن و کتاب‌های دانشگاهی بیشتر. خب این کتابا شما اولین کاری که باید انجام بدید اینه که بعد از اینکه حالا طرح کتابتون رو با هوش مصنوعی طراحی کردید، عنوان فصول، زیرفصل‌ها، اینا همه در اومد، اون آوتلاین در واقع در اومد، شما باید تمرکز کنید روی تیکه تیکه این بخش‌های کتاب و برای هر بخش بین مثلا 3 صفحه تا 5 صفحه با هوش مصنوعی تولید کنید و اینا رو جدا جدا باید انجام بدید. اینجوری راندمان کارتون خیلی میره بالاتر. این یه نکته. نکته دوم اینه که دوستان قرار نیست هوش مصنوعی یا چت جی پی تی کتاب کامل برای شما بنویسه. قراره به شما کمک کنه که شما محتوا تولید بکنید، اون درفت اولیه کتابتون رو براتون در بیاره و نیازه که اینجا شما تو اون زمینه مطالعه داشته باشید به اندازه کافی. حتی بهترین حالت اینه که شما متخصص باشید تو اون حوزه. و برای کسی که تخصص داره توی حوزه‌ای، هوش مصنوعی خیلی میتونه کمکش کنه که کتابشو در واقع تو زمان خیلی کمتر با کیفیت بالاتر بنویسه. ولی اگه توی حوزه‌ای تخصص ندارید، مطالعه نداشتید، اصلا وارد این بحث نشید و نخواین که هوش مصنوعی برای شما کتاب بنویسه، چون آخرش چیز خوبی از آب در نخواهد آمد. این نکته‌ایه که خیلی باید حواستون باشه بهش. یعنی اون درختی که برای شما هوش مصنوعی آماده میکنه، اون کتابی که آماده میکنه، شما باید به شدت رو تمام قسمتاش کار کنید و اینو با تخصصی که دارید پرامپت بدین به هوش مصنوعی و هی متن رو غنی کنید، کاملتر کنید و کیفیتش رو ببرید بالا.
اگه تخصص نداشته باشید نمیتونید سوالای خوب بپرسید و کتابی که مناسب باشه از آب در نمیاد. خب بریم سراغ اولین پرامپتی که شما میتونید اینجا بدید به هوش مصنوعی. خب برای اینکه عنوان کتابتون رو در بیارید، شما موضوع کتاب رو دارید یا میدونید که میخواین راجع به چی کتاب بنویسید؟ مثلا بهترین حالت اینه که شما میدونید که اصلا کتابی که میخواین بنویسید قراره برای کی نوشته بشه، چه نیازی رو قراره برطرف بکنه و اینو بهش میگید. مثلا ببینید اینجا من بهش میگم I want to help people to use generative AI effectively. من میخوام به مردم کمک کنم، یه کتابی بنویسم که به مردم کمک کنه اینا بتونن به صورت مؤثر از هوش مصنوعی استفاده کنن. میخوام این کار انجام بدم. هدفمو در واقع بهش میگم، اون کاری که میخوام انجام بدم. بعد میگم can you give me 10 title ideas for my book. حالا تو بیا به من 10 تا عنوان برای این کتابی که میخوام بنویسم، اون کارایی اون کتابو براش توضیح میدم که این کتاب قراره چه نیازی رو برطرف بکنه. بعد ازش 10 تا عنوانو میخوام. خب این پرامپت رو من دادم به هوش مصنوعی. حالا شاید صفحه چت جی پی تی رو بهتون نشون دادم. این پرامپت رو دادم و به چند تا هوش مصنوعی هم دادم. این پرامپت رو به چت جی پی تی و کلود و پرپلکسیتی اینو دادم. خروجیاشو بررسی کردم، ارزیابی کردم. به نظرم این عنوان از همه بهتر بود. Best strategies, techniques and tools to use generative AI effectively. این عنوانی بود که من تونستم از این هوش مصنوعی بگیرم، یعنی بهترین عنوان به نظر من این بود. و خب حالا عنوانی که گرفتید در ادامه نیاز دارید که یه توضیح هم راجع به عنوان داشته باشید. دیدید تو بعضی کتاب‌ها مثلا عنوان کتابو نوشته، بعد یک پاراگراف کوچیک در حد جمله کوچیک زیر اون عنوان می‌نویسه یا پشت جلد می‌نویسه که در واقع تکمیل کننده اون عنوان کوچیکه. خب اینجا ساب تایتل رو ازش پس می‌خوایم. میگیم تایتل کتاب من اینه، تایتل بهش میدیم the title of the book I want to write is، تایتل رو میدیم best strategies, techniques and tools to use generative AI effectively. بعد بهش میگیم که 10 تا ساب تایتل به من بده. Please give me 10 subtitle ideas. بعد توضیح میدیم که این ساب تایتل ها چجوری باشه. میگیم subtitle should clearly describe the benefits the reader will receive from the book. این سابتایتل، این توضیحی که راجع به کتاب میخوای برای من تهیه کنی طوری باشه که به صورت خیلی شفافی اون فوایدی رو که، اون منافعی رو که یک خواننده از این کتاب میتونه ببره اونجا توضیح بده. خیلی کوتاه و شفاف. بعد در ادامه میگم از کلمات جذاب استفاده کن، از شماره استفاده کن، از عدد استفاده کن برای که بتونی این سابتایتل رو جذاب بکنی. و حالا اینجا شما جمله آخر رو میتونید بذارید، میتونید نذارید. Focus on longer subtitle rather than a short one. میتونید برعکسش هم بذارید. Focus on short subtitle rather than a longer one. به هر حال جفتش رو میتونید امتحان کنید. اونی که حالا جذاب‌تر هست سابتایتل رو بگیرید ازش. خب سابتایتلی که من گرفتم رو اینجا این بود A comprehensive guide to use generative AI effectively in education, creative, research and professional context. این سابتایتلی بود که از بین تعداد زیادی سابتایتل من اینو انتخابش کردم. بعد میام چیکار میکنم؟ سابتایتل رو بهش دادم، گفتم که راجع به این سابتایتل، چون از چند تا هوش مصنوعی من استفاده کردم، این سابتایتل رو چت جی پی تی به من نداد، یه هوش مصنوعی دیگه به من داد. اینو دادم به چت جی پی تی، گفتم راجع به این سابتایتل چی فکر می‌کنی؟ چند تا نکته کاربردی به من بگو که من بتونم این سابتایتل رو جذاب‌ترش کنم. این پرامپت رو دادم و در نهایت خروجی من شد اینی که اینجا می‌بینید و با این پرامپت ها خروج تایتل من این شد، ساب تایتل هم این شد و تو مرحله بعد حالا آوتلاین کتاب رو میخوام بگیرم. تایتل و ساب تایتل رو بهش میدم. اون وسط ببینید تایتل Using Generative AI Effectively، ساب تایتل هم Your Comprehensive 30-Day Guide to فلان.
اول بهش میگم که لطفاً please create a detailed 8 chapter book outline for a book on generative AI. اون حالا 8 chapter رو شما میتونید تغییرش بدید، مثلا میتونید بکنیش 5 تا فصل یا 10 تا فصل، ولی 8 تا فصل به نظر من مناسبه. بهش میگم یک outline یعنی که برای 8 فصل کتاب طراحی کن، یعنی عنوان فصل، زیر فصل ها و قسمت های مختلف هر زیر فصل، یعنی تقریبا میشه تیتر فصل ها و زیر فصل های کتاب رو طراحی کن برای من. آخرم گفتم break each chapter into 3 section. هر فصل کتاب رو به 3 قسمت تقسیم کن و هر قسمت رو دوباره به 3 تا زیر قسمت تقسیم کن. این آوتلاین رو خب اینو بهش دادم، آوتلاین رو به من داد، خیلی مفصلم داد، چند صفحه شد و خب این آوتلاین رو باید بررسی کنید. اون جاییش که در واقع میتونید از یه هوش مصنوعی آوتلاین رو بگیرید، دوباره آوتلاین رو بدید به یه هوش مصنوعی دیگه، بگید ریوایزش کن، بهبودش بده. همینجوری با پرامپت های مختلف این آوتلاین رو به هر حال نهاییش میکنید. نهایی که شد، خب حالا قبل از اینکه ادامه بدیم، اینتروداکشن در واقع هر چپتر هم شما میتونید با این پرامپت بنویسید. Please write a 1000 word introduction chapter. در هر چپتر عنوان چپتر رو بهش میدید، میگید یک مقدمه بنویسه برای اون چپتر که مثلا 1000 کلمه باشه یا 500 کلمه باشه. بعد قبل از اینکه حالا ادامه بدیم یه تخمینی هم باید بزنید راجع به اینکه کتابتون میخواین چند صفحه باشه و هر فصل چقدر در واقع اختصاص داده بشه. مثلا اگه کتاب بخواین 180 صفحه باشه و هر صفحه تقریبا 250 کلمه هست، شما 45000 کلمه تو کتابتون خواهید داشت. بنابراین هر فصلی تقریبا 5625 کلمه میشه و هر بخشی از اون فصل که قرار شد هر فصل 3 تا بخش داشته باشه، هر بخش 1875 کلمه پس داره. حالا برای پرامپت بعدی استفاده میشه این. ببینید پرامپت بعدی اینه که شما ازش میخواین که برای چپتر اول، مثلا چپتر اول من عنوانش این بود Understanding the Foundations of Generative AI. میگم چپتر اول من عنوانش اینه، سکشن اولش عنوانش اینه What is Generative AI. اون بخش اول از این سکشن راجع به این صحبت میکنه، توضیح دادم بهش cover this point, define generative AI, overview of how generative AI works و غیره. اینو از کجا گرفتم؟ از همون آوتلاینی که به من داده. آوتلاین حالا اینجا بهتون نشون بدم. ببینید اینجا الان این چت جی پی تی، این تمام این پرامپت هایی که بهش دادم خواهیم بیایم، من این پرامپت رو بهش دادم و در واقع هدف خودم رو از نوشتن کتاب بهش گفتم و ازش 3 تا تایتل برای کتابم خواستم. تایتل ها رو داد، یکی از تایتل ها رو انتخاب کردم، ساب تایتل خواستم و ساب تایتل هم به من داد. بعد اومدم گفتم که خب این ساب تایتلی که من انتخاب کردم به نظر تو ساب تایتل خوبی هست یا نه؟ اگر نکته‌ای هست که میتونم این ساب تایتل رو بهبودش بدم، این نکات رو به من بگو. اینجا یه سری نکاتی رو گفت کلی که چجوری میتونم ساب تایتل رو بهبود بدم و در نهایت ساب تایتل من این شد، تایتلم این شد. و اینجا بهش گفتم که 8 تا فصل برای کتاب من طراحی کن، عنوان کتابم اینه، زیر عنوانش و ساب تایتلش اینه و اینم اجازه بدید ببندمش اینجا. خب و بهش گفتم که هر قسمت از هر فصل رو به 3 تا بخش تقسیم کن و هر بخش رو هم 3 تا زیر بخش براش در نظر بگیر. خب اینجا شروع کرد آوتلاین برای کتاب من درست کرد، یعنی عنوان 8 تا فصل برای کتاب و 3 تا زیر عنوان برای هر فصل و برای هر در واقع بخش هم دوباره به 3 قسمت تقسیمش کرد. خب تو مرحله بعد اومدم عنوان فصل اول رو کپی کردم، سکشن اول از این فصل اول رو هم کپی کردم، قسمت اول از این سکشن رو هم
کپی کردم اومدم اینجا پرامپت بعدی رو بهش دادم. ببینید کلا این 8 فصلی که برای من طراحی کرد. اومدم اینجا بهش چی گفتم 1875 کلمه برای یک فصلی با این عنوان، فصل کتاب من با این عنوان بنویس برای قسمت اول از این فصل که عنوانش اینه و در واقع قسمت اول از اون زیر عنوانی که من دارم. یعنی این عنوان فصله، این سکشنشه، اینم قسمت اول از اون سکشنه. 1875 کلمه برای من بنویس. خب اینجا ببینید اومد محتوا رو تولید کرد و طبق همون چیزی که من خواستم 1875 کلمه حدوداً محتوا رو تولید کرد و حالا من وارد جزئیات محتواش نمیشم، فقط میخوام به شما بگم که چجوری کارو ببرید جلو. خب پس این قسمت یعنی فصل 1 من بخش اولش 1/3 اول از بخش اولش تولید شد. خب حالا اگر نگاه کنید ببینید هیچ رفرنسی اینجا به کار نبرده. ببینید هیچ رفرنسی به کار نبرده. بله دوستان اگر سوالی هم داشتن میتونن بپرسن. من حین جلسه هر چند دقیقه یه بار سوالات رو هم جواب میدم. خب هیچ رفرنسی هر شاید که به کار نبرده تا الان مگر اینکه شما ازش بخواین. با این پرامپت این قسمت مهمه. با این پرامپت شما ازش میخواین که از رفرنس های علمی استفاده بکنه. حالا چجوری استفاده بکنه رو ببینید رو پرامپت بهتون گفتم. بهش گفتم که expand this paragraph. حالا شما کل این متنی که برای شما تولید کرده و نباید اینجا انتخاب کنید. ببینید این چیزی که تولید کرده مثلا اینجا این چیزی که تولید کرده شما میان یه پاراگراف یا 2 تا پاراگرافش رو مثلا من اومدم انتخاب کردم. این قسمت اومدم 2 تا پاراگراف اولش رو انتخاب کردم. من الان تو چت جی پی تی 4o ام. اینو که بزنید ریپلای رو زدم. ریپلای که بزنید میاد اینجا. شما مسیجی که اینجا میدید با توجه به این بهتون جواب میده. بعد اومدم این پرامپت رو بهش اینجا کلش انتخاب شد. همون 2 تا پاراگراف رو انتخاب میکنم. میام این پایین این پرامپت رو بهش میدم. میگم این پاراگراف یا این 2 تا پاراگراف رو اکسپند کن، یعنی توسعهش بده. از حداقل 4 تا منبع آکادمیک استفاده کن. minimum of 4 academic references including 2 published after 2020 که 2 تاش بعد از سال 2020 چاپ شده باشه. برای که همه رو از منابع قدیمی یا استفاده نکنه اینجوری میگم. بعد میگم cite all references within the text. داخل متن رفرنس ها رو بیار، چون اگه اینو نگید فقط رفرنس ها رو آخر متن میاره. داخل متنی که تولید کرده رفرنس نداره. اینو حتما باید بگید. cite all references within the text specifying page numbers. شماره صفحه هم به من بده. یعنی یه رفرنسی گذاشتی تو متن بگو که از کدوم صفحه یا صفحات اون رفرنس استفاده کردی که این متن رو باش تولید کردی. and include active links for each reference. برای هر رفرنس در انتهای متن یه لینک هم به من بده که من از طریق اون لینک بتونم برم اون رفرنس رو ببینم که چه رفرنسی هست. برم داخل در واقع اون پابلیکیشنی که اون مقاله یا کتاب رو چاپ کرد. اینو چرا میدم؟ به خاطر که باید بعداً تست کنید که این رفرنس هایی که میده فیک نباشه. رفرنس های معتبر استفاده کرده باشه. حالا میگم بعدی که تست کردیم باید چیکار کنیم. بعد در ادامه بهش میگم که additionally provide full bibliographic information at the end. اطلاعات کتاب شناختی هر رفرنس رو هم آخر متن اطلاعات کاملش رو بیار. خب ببینید این کاری که کردم این اومد در واقع چیکار کرد؟ پایین که بیایم ببینید دوباره اون 2 تا پاراگرافی که انتخاب کرده بودم اومد رفرنس های علمی اضافه کرد. نگاه کنید یعنی یه رفرنس اضافه کرده، یه رفرنس هم اینجا اضافه کرده. برای این پیج نامبر رو آورده، حالا برای این نیاورده یا احتمالاً داخل این متن آورده. ببینید اینجا هم باز رفرنس اضافه کرده، اینجا رفرنس اضافه کرده و اینجا هم یه رفرنس داره.
اینجا هم رفرنس داره با شماره صفحه و همینطور این هم رفرنس دیگهشه، این هم شماره صفحهش. ببینید رفرنس متن رفرنس دار شده. آخر کارم این رفرنس ها رو دوباره آورده، از چه رفرنس هایی استفاده کرده. اینم لینک اون رفرنس هاست. حالا شما اصلا به هیچ وجه نباید به این رفرنس ها کاملا اعتماد کنید. باید این لینک ها رو بردارید، کپی کنید، برید ببینید رفرنس ها رو چک کنید. اگر از چت جی پی تی O1 دارید استفاده میکنید، اکثر رفرنس هایی که میده رفرنس های معتبره. قبلا شاید مثلا تا چند ماه پیش چت جی پی تی رفرنس های فیک زیاد میداد، الان خیلی بهتر شده، ولی به هر حال باز باید چک کنید. چک میکنید، اگر معتبر بود رفرنس که خب چه بهتر، اگر معتبر نبود اون رفرنس رو انتخاب میکنید. این ریپلای اینجا باز میشه، خب ریپلای رو میزنید و بهش میگید که این رفرنس معتبر نیست، حذفش کن، یه رفرنس معتبر که لینک فعال داشته باشه اون رفرنس رو استفاده کن. یعنی خطاهاشو دوستان باید بگیرید، کرکتش کنید، اون چیزی که میخواین آخر سر به شما میده. پس این موضوع رفرنس رو چون خیلی سوال میکنن که چت جی پی تی به ما رفرنس های فیک میده، این راهش اینه. فقط حتی راههای دیگه‌ای هم داره که از هوش مصنوعی دیگه استفاده کنید که اونا رفرنس فیک نمیدن، ولی اینجا جاش نیست. خب میایم در ادامه. برای که متن غنی‌تر بشه، یکی از پرامپت هایی که میتونید بدید اینه: add practical advice and real world examples and use stories to make the information more personal. یعنی ازش میخواین که نکته های کاربردی رو به متن اضافه کنه، مثال های واقعی اضافه کنه برای مطالبی که نوشته تو متن، و داستان ها و تمثیل ها و استعاره ها رو اگه میتونه به کار ببره برای که متن رو قابل فهمتر بکنه، اینا رو استفاده کنه. همه اینا رو میتونید اینجا ازش بخواین. البته باید خودتون تشخیص بدین که برای کدوم قسمت از متن بخواین. اینا رو میتونید مشخص کنید که برای کل متن میتونید اینو نخواین، یه قسمتایی از متن رو ازش بخواین که اینا رو اضافه کنه. الان ببینید اینو من خواستم و متن رو اینجا اومده دوباره غنی کرده، اصلا یه سری تیترایی هم اضافه کرده. خب ببینید حالا جالبش اینجاست که من یه بار اون بالا بهش گفتم منبع علمی بیار، اینجا در ادامه دوره این منابع علمی رو داره میاره. میبینید اینجا منابع علمی داره، کارش رفرنس هم داده دوره. خب حالا میریم سراغ خب الان پس شما همین پرامپت ها، همین 3 تا پرامپت اخیری که من دادم و برای تمام اون قسمت های اوتلاینی که به شما داده استفاده میکنید. یعنی الان من برای فصل 1 سکشن 1 اینو دادم، ابتدای سکشن 1، شما برای همینجوری ادامه میدید اینو، یعنی عنوان فصل رو میدید، عنوان سکشن رو میدید، عنوان زیر سکشنی که بهتون داده رو میدید، همون پرامپت رو میدید و تیکه تیکه محتوا برای کتابتون تولید میکنید و با همین روش محتوا رو بهش منبع علمی اضافه میکنید و ریچش میکنید با همین پرامپتی که گفتم. خب بعد یک تقریبا یک 200-300 صفحه فرض کنید مطلب درست میشه. خب بعد حالا میخواین اینو ترجمه کنید. خب 2 تا مرحله براتون معرفی میکنم برای ترجمه که اینا خیلی خوب کار میکنن، مخصوصا برای کتاب هایی که چون تو ترجمه اگر متن کتاب ساده باشه فهمیدنش که زیاد مشکلی ندارید، خودتون ترجمه میکنید اصلا. خب مشکل اینجاست که متن پیچیده است، شما خوب نمیتونید ترجمه کنید. یعنی برای این دارم الان بهتون راهکار میدم. متن سختیه، خودتون اینجا راهش اینه: اول این پرامپت رو بهش میدید، متن رو تیکه هایش رو انتخاب میکنیم، یه تیکه هایی از متنی رو که میخوایم ترجمه کنیم انتخاب میکنیم، مثلا پاراگراف به پاراگراف، مثلا یه پاراگرافی که فرض کنید 5 خطه 10 خطه هر چی هست، اون رو انتخاب میکنیم. بعد میگیم paraphrase these texts using simple words and short sentences. این پاراگراف رو که به انگلیسی هم هست بازنویسی کن، پارافریزش کن، از کلمات ساده استفاده کن و از جمله های کوتاه استفاده کن، در حالی که while keeping the original meaning، در حالی که
اون معنای اصلی جمله ها و این پاراگراف از دست نره و تمام معنای این پاراگراف منتقل بشه. یعنی در این حال که شما بهش میگی از کلمات و جملات ساده و کوتاه استفاده کن، هم کوتاه باشه جملات، هم کلمات ساده‌ای باشه، در این حال معنایی که اون متن میخواد برسونم رسونده بشه، نه اینکه خلاصه کنی یه قسمت از معنا رو که پیچیده است دیگه حذف کنی. نه، این کارو نکن. اینم حتما باید بهش بدین while keeping the original meaning. اگه اینو ندید، من تستش کردم، اگه ندید میره متن رو برای شما ساده میکنه ولی قسمت‌های پیچیده‌اش رو حذف میکنه و اونجوری که شما نمیخواید. پس حتما باید این while keeping the original meaning، در حالی که اون معنای اصلی متن کاملا حفظ بشه و منتقل بشه، حذف نشه جاش. بعد میگی break down the text into clear everyday language that avoids technical terms. از اصطلاحات خیلی فنی و پیچیده و تخصصی استفاده نکن. try using the از 1000 تا کلمه‌ای که سعی کن از 1000 تا کلمه‌ای که توی زبان انگلیسی بیشترین کاربرد رو دارن و اکثر افراد اینا رو متوجه میشن از اونها استفاده کن. این پرامپتو که شما بدید، الان این پرامپتو من دادم، مثلا این شروع کرد اون قسمت از متنی که من بهش داده بودم با زبان خیلی ساده و جملات کوتاه، کلمات قابل فهم اینجا نوشت. بعد شما بهش میگید این کاری که انجام دادید، حالا اینجا بهش میگید که میخوایم بگین ترجمه کن. میگید که 3 جور این متن رو ترجمه کن به زبان فارسی و در هر کدوم از این 3 تا از ساختار جملات، گرامر و کلمات متفاوتی استفاده کن. Slightly different wording or phrasing. این برای چی اینو میگم؟ چون 3 تا ورژن به شما میده از ترجمه. هر ترجمه یه اشکالاتی داره. خب ببینید الان ترجمه که به من داده، هر ورژنی که به شما میده از یک نوع جمله بندی استفاده کرده، از یک کلماتی استفاده کرده و حتی میتونید بهش بگین از چه تونی استفاده کنه. یعنی مثلا ترجمه‌ای که میکنه و مثلا فرض کنید تون آکادمیک داشته باشه، تون مثلا برای بلاگ، برای پست و وبسایت و اینا میخواین مثلا بلاگ پست باشه، یا مثلا از متن‌های انگیزاننده مثلا استفاده بکنه. این حالا اینکه چه تون‌هایی استفاده بکنه، حتی میتونید سرچ کنید ازش بپرسید که چه تون‌هایی هست، هر کدوم از اونها رو که مناسب کارتون هست انتخاب کنید. این 3 تا ورژنی که تولید میکنه، شما 3 تاشو میخونید، آخر سر خودتون مینویسید ترجمه رو. یعنی آخر سر خودتون مینویسید. تمام اینا رو پس هوش مصنوعی کمک کرد، تو پرامپت قبلی کمک کرد که متن رو خوب بفهمید، به زبان ساده بازنویسیش کرد، از جملات کوتاه استفاده کرد، متن رو میفهمید. هنوز انگلیسی ها ترجمه نشده، متن رو خوب میفهمید. بعدم که ترجمه میکنه کمک میکنه که از ساختارهای جملات فارسی مختلف به شما میده. بهش میگه 3 تا ورژن بده دیگه، که از ساختارهای جملات مختلفی استفاده کرده باشه، از کلمات مختلفی استفاده کرده باشه. هر ورژنیشو که میخونید، الان بخونید متوجه میشید. مثلا این ورژن اولشه. خب من مثلا خوندم دیدم یک جاش اشکالی داشت. خب این ورژن دومه، ترجمه دومیه که داده. اینم ترجمه سوم. خب 3 تاشو میخونید، اشکالاتی که هر کدوم از این ورژن‌ها داره حذف میکنید، اون جملات خوبی که استفاده کردن خودتون این ترجمه رو یک بار می‌نویسید. بنابراین اون کار آخر رو شما خودتون انجام میدید، یعنی ترجمه رو خودتون انجام میدید. خوب میفهم، فقط این کمکتون کرد که متن انگلیسی که سخت و پیچیده بود بفهمید و به خوبی به درستی بتونید ترجمه کنید. خب حالا بریم سراغ اسلاید. الان نمیدونم اسلایدها رو دوستان می‌بینن، من رفتم رو اسلایدها. اینجا ببینم. خب این اسلاید ها و این پرامپت ها رو دوستان من فایلش رو میذارم تو کانال تلگرام. اونجا دوستانی که میخوان این فایل ها رو این پرامپت ها رو داشته باشن، متنشو، فایل پاورپوینتش رو میذارم تو کانال تلگرام. این آدرس کانال تلگرام ماست. اگر دوستان عضو نیستن میتونن عضو بشن. توی توضیحات زیر همین ویدیو همین لینک کانال تلگرام هست.
که روش کلیک بکنید راحت وارد کانال میشید و میتونید عضو بشید. این هم پلیلیست های ما هستن برای ویدیوهایی که تو کانال یوتیوب میذاریم. 4 تا پلیلیست اصلی داریم که تو پلیلیست اول هوش مصنوعی های جدید و رایگان و محبوب رو آموزش میدیم. 21 ویدیو تا حالا گذاشتیم، الان شده فکر کنم 22 ویدیو. تو پلیلیست دوم مقاله نویسی با هوش مصنوعی رو راجبش ویدیو تولید میکنیم که الان 21 ویدیو شده. پلیلیست سوم راجب پرامپت نویسی هوش مصنوعی که فوق العاده مهمه، یک مهارت پایه‌ایه. یعنی شما خود پرامپت نویسی رو، اون علم و هنرش رو بتونید کسب بکنید، در اکثر جاها خودتون کار خودتون رو راه میندازید. بتونید خوب پرامپت بنویسید، اون اصولش رو یاد بگیرید، خیلی تاثیر میذاره. یعنی پایه‌ای قوی میشید تو استفاده از هوش مصنوعی، تواناییتون زیاد میشه. مثل اینه که شما یه زبانی رو یاد بگیرید، زبان پرامپت نویسی رو باید بلد باشید. ما تو این پلیلیست آموزش جامع پرامپت نویسی هوش مصنوعی کمک میکنیم که شما پرامپت نویسی رو خوب یاد بگیرید. تا حالا 7 ویدیو براش گذاشتیم. این 2 تا ویدیو آخری که من گذاشتم که لایو بود، همین چند هفته پیش، 2 هفته پیش برگزار شد، 10 تا تکنیک پیشرفته پرامپت نویسی رو اونجا توضیح دادم که به نظر من اونا رو حتما ببینید. ویدیوهای قبلیش یه مقدار تکنیک‌های ساده‌تر پرامپت نویسیه، برای کسایی که تازه شروع کردن بهتره. این 2 تا ویدیو آخر که زمانش هم مقدار طولانی‌تر بود و لایو هم به صورت لایو برگزار شد، اینا تکنیک‌های پیشرفته پرامپت نویسی. و پلیلیست چهارم هم پروپوزال نویسی با هوش مصنوعی، پروپوزال پژوهشی رو چگونه با هوش مصنوعی بنویسیم. تا حالا 5 تا ویدیو براش گذاشتم و این 4 تا پلیلیست ویدیوهاش در هفته‌ها و ماه‌های آینده کامل‌تر میشه و میتونید دنبالشون کنید. اگه ندیدید، لینک فعال این 4 تا پلیلیست توی توضیحات زیر همین ویدیو هست، روش کلیک کنید میتونید از اول تا آخر ویدیوهاشو ببینید. تا هفته آینده ساعت 7 شب پنجشنبه لایو بعدی. خدا نگهدار.